Bonjour à tous, comment ça va? J'espère que vous allez bien et bienvenue sur une nouvelle vidéo. Pour communiquer en français, il est nécessaire de bien connaître les formules d'approche dans un premier temps et ensuite se présenter et donner des informations sur soi-même. Pour décrire une personne, on peut utiliser plusieurs adjectifs pour exprimer les traits du caractère. Il y a des caractéristiques positives ou les qualités et les caractéristiques négatives ou les défauts. Aujourd'hui, on va apprendre quelques adjectifs pour décrire une personne. سلام به همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه. به درس دیگه از زبان فرانسه از مجموعه درس‌های Learn and Enjoy با من سحر خوش اومدید. در زبان فرانسه و یا هر زبان دیگری اولین چیزی که ما یاد میگیریم شروع یک مکالمه از سلام و احوال پرسی هست و اینکه چطور به افراد نزدیک بشیم، سوال و جواب بکنیم. اما در ادامه صحبتمون باید بتونیم در مورد خودمون یا حالا افراد دیگه اطلاعات بدیم. این اطلاعات در واقع به یه جورایی توصیف افراد هست و ما دو جور توصیف داریم، کاراکتر و فیزیک. به لحاظ ظاهری ممکنه یکی رو توصیف کنیم و به لحاظ ویژگی های شخصیتی که همون کاراکتر یا کاراکتریستیک هست. و برای اینکه افراد رو توصیف کنیم از صفت‌های مختلف استفاده می‌کنیم. در درس امروز می‌خوایم با هم صفت‌هایی رو یاد بگیریم که برای توصیف ویژگی‌های شخصیتی افراد نیاز داریم. Mais d'abord, abonnez-vous vite ici et cliquez sur l'icône clochette pour notre dernière vidéo. On y va. خب همونطور که در ابتدای درس گفتم قرار هست با هم تعدادی صفت رو برای توصیف شخصیت افراد یاد بگیریم. قبلا درس صفت‌ها رو با هم خوندیم و در اون درس کامل توضیح دادیم که در زبان فرانسه صفت‌ها مثل اسم‌ها و تمام کلمات دیگه حتماً در تعداد و جنس یعنی مسکولن فمینن با اسم مطابقت میکنن. بنابراین برای صفت‌هایی که من براتون میگم ما هم مسکولن داریم هم فمینن داریم که کنار هر کدوم توی پرانتز نوشتم و توضیح لازم رو براتون میگم. ما دو دسته صفت داریم. یه سری صفت لکاراکتریستیک پوزیتیو رو نشون میدن، ویژگی‌های مثبت شخصیتی رو نشون میدن که به این صفت‌ها میگیم لکالیته. لکالیته. پس لکالیته یعنی ویژگی‌های مثبت یک شخص. و یه تعدادی صفت هستن که بهشون میگیم لکاراکتریستیک نگاتیو، ویژگی‌های منفی هستن که به اونها میگیم لدفو، ویژگی‌های منفی لدفو. من سعی کردم صفاتی که براتون بیارم به شکل کنترر باشن، یعنی این صفت‌ها رو با متضادشون نوشتم. چند تاشون ممکنه هم معنی باشن تقریبا و بعد مقابلشون باز یک یا چند صفت متضاد اونها رو داریم که اینطوری شما خیلی بهتر میتونید مقایسه کنید و یاد بگیرید. خب بریم با هم ببینیم که این صفت‌ها چی هستند. اولین صفت ساژ. ساژ. ساژ به معنی عاقل هست. یک سینونیم براش داریم، یک هم معنی یا معادل داریم، رزونابل. رزونابل شخصی که بر اساس رزون عمل میکنه. رزونابل یعنی منطقی، باز هم همون معنی عاقل میده. خب le contraire de sage ou raisonnable c'est fou. fou. fou به معنی دیوانه. il est fou. elle est fou. یا idiot. idiot به معنی احمق، نادان و سفیه هست. خب در مورد این دوتا صفت همین ابتدای کار نگاه کنید. صفاتی که آخرشون حرف او داره ne change pas pour masculin ou féminin. Les adjectifs qui se terminent par e ne changent pas pour masculin ou féminin. پس صفت‌هایی که آخرشون حرف او داریم برای مسکولن فمینن به همون صورت باقی میمونن، تغییر ایجاد نمیشه. اما کلمه‌ای مثل فو رو داریم به معنی دیوانه. اگر او نداشته باشه برای مسکولن به کار میره، برای فمینن on ajoute un o à la fin. اولین قاعده برای تغییر صفت‌های یا تغییر کلمات مذکر به مؤنث چی بود؟ اضافه کردن او بود. پس خیلی از صفت‌هایی که اینجا می‌بینید
برای حالت فمینن یه او کافیه که آخرش بذارید. بعضی ها مثل فو پرونونسیاسیون تغییر نمیکنه، ولی بعضی ها مثل ایدیو در حالت مسکولین ایدیو ت نو سو پرونونس با، mais pour féminin on dit idiote. با اضافه کردن او تلفظ هم یک کمی تغییر میکنه. صفت بعدی travailleur. travailleur. خب از فعل چی میاد؟ travailler. travailleur c'est une personne qui travaille beaucoup. به معنی سخت کوش، کسی که زیاد کار میکنه. travailleur. خب پسوند EUR مسکولین بود. برای تبدیل این صفت به فمینن EUS اضافه میکنیم و میخونیم travailleuse. il est travailleur, elle est travailleuse. Le contraire de travailleur, c'est paresseux. paresseux. personne qui ne travaille pas. paresseux به معنی تنبل هست، کسی که کار نمیکنه، اهل کار نیست. اینجا هم صفت هایی که E, U, X داشتن در حالت فمینن چه میشدن؟ E, U, S, E. پس paresseux, il est paresseux, elle est paresseuse. elle est paresseuse. صفت بعدی optimiste. optimiste به معنی خوشبین. او داره، برای مسکولین فمینن یک شکل هست. le contraire d'optimiste c'est pessimiste. pessimiste une personne négative. pessimiste یعنی بدبین، کسی که منفی هست. calme. calme به معنی آروم. le contraire de calme c'est nerveux. nerveux pour masculin et nerveuse pour féminin. nerveux به معنی عصبی. آروم، یه شخصی آرومه، یه شخصی عصبیه. اینا با هم متضاد هستند. gentil. gentil. il est gentil. مهربان، او مهربانه. pour la féminin on ajoute LE à la fin mais on le prononce gentil. il est gentil, elle est gentille. پس در مورد کلمه ژانتی به معنی مهربان تلفظ تغییر نمیکنه، ولی برای فمینن ما LO اضافه میکنیم. le contraire de gentil c'est méchant. méchant. il est méchant, elle est méchante. méchante یعنی بدجنس، méchant یعنی بدجنس. original. original avec L à la fin pour masculin, avec E à la fin pour féminin, mais la prononciation ne change pas. original, original. original تو فارسی هم شنیدین اوریجینال. اوریجینال یعنی چی؟ یعنی اصل. حالا آدمی که بگیم اوریجیناله یعنی چی؟ آدم اصل، یعنی آدم خاصیه. حالا به لحاظ ویژگی های شخصیتیش، به لحاظ ظاهرش آدم خاصیه. il est original, elle est originale. le contraire c'est vulgaire. vulgaire. il est vulgaire, elle est vulgaire. vulgaire ça veut dire ordinaire, normal. به معنی آدم عادی، کسی که خیلی معمولیه، چیز خاصی نداره. intelligent. il est intelligent, on ne prononce pas T. elle est intelligente به معنی باهوش. le contraire c'est bête. il est bête, elle est bête. bête یه جورایی مثل فو یا ایدیوت هست. بت به معنی نادان و احمق هست که خب متضاد باهوش به کار میره. دفتر پاک میکنم، با یه تعداد دیگه صفت برمیگردم. صفت بعدی généreux. généreux pour masculin, généreuse pour féminin. généreux به معنی بخشنده، سخاوتمند. le contraire c'est avare. avare. avare کسی که خسیس هست. صفت بعدی سمپاتیک. معمولا نمیشنویم بگن سمپاتیک، معمولا میگن سمپا. il est sympa, elle est sympa. یعنی شکل مخففش رو به کار میبرن، اما خود کلمه سمپاتیک هست. سمپاتیک یه جورایی معنی ژانتی میده، مهربون، یا کسی که با شما احساس همدردی میکنه، آدمی که دلنشین و خوشایند برامون و همیشه در کنارمون هست و با ما همدردی میکنه. le contraire c'est antipathique. کسی که براش مهم نیست، خیلی اهل همدلی و همدردی نیست، اهمیتی به احساسات بقیه نمیده. صفت بعدی joyeux. joyeux ou heureux.
خب هر دو کلمه EX دارن برای مسکولن. در فمینن میگیم joyeuse ou heureuse. Je suis heureuse. Je suis joyeuse. و کلمه گ که برای فمینن او میگیره. همه این کلمات به معنی خوشحال هست. خوشحال، بشاش. Le contraire c'est déprimé. Déprimé ou triste. Triste. Il est triste. Elle est triste. خب triste به معنی چی؟ غمگین، ناراحت، افسرده. دپریمه، افسرده. Organiser. Organiser. Organiser آدمی که با برنامه است، منظم، مرتب. Il est organisé. Elle est organisée. Le contraire c'est désorganisé. Désorganisé. نامنظم، نامرتب. Honnête. Honnête. Il est honnête. Elle est honnête. Honnête به معنی راستگو، صادق هست. ممکنه این کلمه از کلمه honest انگلیسی اومده باشه. خیلی از کلماتی که از زبانهای دیگه میان یک حرفشون ممکنه تغییر کنه و به جاش اکسان سیرکمفلکس رو اونجا میبینیم. honest داریم در انگلیسی ولی تو این کلمه اون اس رو نداریم، به جاش اکسان سیرکمفلکس داریم. صادق، راستگو. Le contraire c'est malhonnête. malhonnête. malhonnête کسی که راستگو نیست. میتونیم متقلب هم براش استفاده کنیم. malhonnête. marrant. marrant. Il est marrant. Elle est marrante. ou amusant. Il est amusant. Elle est amusante. ou drôle. drôle. خب marrant, amusant, drôle به معنی شاد، سرگرم کننده. به آدمی میگیم که جالب، جذاب، از بودن با اون شخص لذت میبریم، از اینکه با اون شخص وقت بگذرونیم لذت میبریم. Le contraire c'est sérieux, sérieuse pour féminin ou ennuyeux, ennuyeuse pour féminin. خب در مورد صفت سریو یعنی جدی. این جدی دو تا معنی داره. ممکنه بگیم il est sérieux، منظورمون کسیه که il ne rit pas, il ne jamais rit، کسی که اصلا نمیخنده، همیشه اخموه، سریو، که تو این حالت میشه دفو، جزء صفات منفی حساب میشه. ولی یه زمانی هم هست که میگیم il est sérieux dans son travail، او در کارش جدیه. خب تو این حالت جدی بودن به معنی اون پشتکار و دنبال کردن کار هست که میتونه کلیته حساب بشه. پس حالا بستگی داره ما با کدوم مفهوم کلمه سریو رو به کار ببریم. آنویو یعنی آدم ناخوشایند، کسی که آزارمون میده بودنش، یه جورایی مزاحمه برامون. confiant. confiant. confiante pour la féminin. confiant به معنی کسی که اعتماد به نفس داره، آدم که از خودش مطمئن هست. le contraire c'est méfiant et méfiante، کسی که اعتماد به نفس نداره. صفت بعدی پلی. پلی. il est poli, elle est poli avec e à la fin. پلی به معنی مؤدب هست. le contraire c'est impoli. il est impoli, elle est impoli به معنی بی‌ادب، گستاخ. bavard. bavard. il est bavard. d ne se prononce pas. elle est bavarde. خب bavard دوستان چند تا از این صفت ها هستن که من حالا چون هم میخواستم صفت رو بگم و واقعا نمیدونم جزو صفات حالا کلیته حساب میشن یا جزو دفو حساب میشن. bavard c'est une personne qui parle beaucoup. کسی که زیاد حرف میزنه، یه جورایی پرحرفه. ممکنه که این پرحرفی دیگه اگه از حد خارج بشه جزو صفات بد تلقی بشه. یک مفهوم منفی هم داره به عنوان دفو، به معنی شایعه پراکن. کسی که زیاد حرف میزنه و از این به اون میگه، از اون به اون میگه، شایعه پخش میکنه. پس bavard ممکنه که منفی هم حساب بشه، اما یه معنی دیگهش خب کسی که صحبت میکنه با دیگران دیگه. le contraire c'est timide. timide. il est timide, elle est timide. کسی که زیاد حرف نمیزنه، خجالتی، timide. agréable. agréable. agréable یه جورایی میتونیم براش بگیم معنی همون مغان یا amusant میده. agréable یعنی کسی که خوشایند، دلپذیر و از بودن با اون لذت میبریم. le contraire c'est désagréable. désagréable ou pénible. pénible. désagréable آدم ناخوشایند، آدمی که دوست نداریم باش وقت بگذرونیم.
پنیبل دیگه معنی مزاحم میده. برای صفت آنویو که قبلا گفتم میتونیم بگیم حوصله سربر، به نوعی بازم دلمون نمیخواد باش وقت بگذرونیم. پس آنویو، دزاگرابل و پنیبل یه جورایی باز میتونن با هم معنی باشن. صفت بعدی ponctuel. Ponctuel, ça veut dire personne qui arrive à l'heure, qui est juste à l'heure. Ponctuel به معنی آدم وقت شناس، کسی که سر وقت میاد همیشه. Pour féminin, on ajoute le à la fin. برای فمینن هم ما le اضافه میکنیم اما تلفظش فرق نمیکنه. Il est ponctuel, elle est ponctuelle. به معنی وقت شناس. Le contraire c'est non ponctuel. Il est non ponctuel, elle est non ponctuelle. کسی که وقت شناس نیست. معادلش تو فارسی کلمه‌ای نداریم. صفت بعدی sincère. Sincère. Il est sincère, elle est sincère. او franc. خب صفت sincère یعنی صادق، راستگو. کلمه فران رو داریم، فران pour masculin. در مورد فران برای فمینن مثل رنگ بلان سفید هست. pour féminin on ajoute HE à la fin, on dit franche. Il est franc, elle est franche. به معنی رو راست، صادق، بیریا. Le contraire c'est menteur. Menteur. Il est menteur, elle est menteuse. دروغگو. صفت بعدی chaleureux. Il est chaleureux, elle est chaleureuse. chaleureux به معنی گرم، آدمی که گرمه، خونگرمه، خوش برخورده، با گرمی از ما استقبال میکنه. Le contraire c'est froid. Il est froid, elle est froide. Courageux. Il est courageux, elle est courageuse. Et brave. هر دو کلمه به معنی شجاع و دلیر هستند. Le contraire c'est lâche. lâche. Il est lâche, elle est lâche. خب ما در فارسی هم از این کلمه با مفهوم خیلی خوبی استفاده نمی کنیم. پس این فکر میکنم از فرانسه به فارسی اومده. اما این کلمه لش دو معنی داره. در اینجا که داریم میگیم کنترر کوراژو و براف هست، لش معنی چی میده؟ معنی بزدل و ترسو میده. ایله لش، اله لش. ولی یک معنی هم داره مشابه پرسو، یعنی آدم تنبل و بیار، کسی که شلوول و در واقع کسی که کاری انجام نمیده رو میگن لش. اما اینجا متضاد شجاع هست که معنیش میکنیم ترسو و بزدل. خب هنوز چند تا صفت دیگه داریم، جایی نرید، زود برگرد. صفت بعدی سرویابل. سرویابل این کلمه از سرویس میاد، کسی که آماده کمک کردن به بقیه است، دوست داره به بقیه کمک کنه. کمپلزان دقیقاً هم معنی سرویابل نیست، ولی خب میتونیم به عنوان هم معنی یا معنی نزدیک به هم در نظر بگیریم. کمپلزان، il est complaisant, elle est complaisante. به معنی کسی که در واقع به دیگران اهمیت میده، با ملاحظه است، به احساسات دیگران اهمیت میده یا آماده کمک به اونها هست. Le contraire c'est jaloux. حالا این ژالو ممکنه کاملا باز کنترر نباشه، ولی در هر حال کسی که با ملاحظه است و متضادش به فکر بقیه است، ژالو میشه متضادش، به معنی حسود. ژالو، il est jaloux, elle est jalouse avec s o à la fin. برای فمینین x تغییر میکنه به s e. Responsable. Il est responsable. مسئول، آدم مسئولیت پذیر. Irresponsable. Irresponsable کسی که مسئولیت پذیر نیست. Profond. Il est profond. Elle est profonde. Ou il est intime. Elle est intime. Profond به معنی عمیق هست. آدمی که عمیق هست یعنی روی مسائل خیلی فکر میکنه، سطحی از هر چیزی نمیگذره. Le contraire c'est superficiel. Superficiel et on ajoute elle à la fin pour la féminin. Il est superficiel, elle est superficielle به معنی آدم سطحی نگر. صفت بعدی décider. Il est décidé, elle est décidée avec e à la fin. Ou résolu. Il est résolu, elle est résolue avec e à la fin. Déterminé. خب پس سه تا صفت داریم. décider, résolu, déterminé.
که برای هر سه صفت در حالت فمینن او اضافه میکنیم. هر سه تا کلمه یعنی قاطع، مصمم. Le contraire c'est indécis. Il est indécis. S ne se prononce pas. Elle est indécise avec E à la fin et on prononce S comme Z. Indécise. به معنی آدم بلا تکلیف، کسی که نمیتونه تصمیم بگیره. پاسیون، دقت کنید تی رو اینجا داریم سه میخونیم. پاسیون، il est patient, elle est patiente، یعنی صبور، بردبار. Le contraire c'est impatient ou impatiente، کسی که صبر و تحمل نداره. صفت بعدی که باز هم نمیدونم میتونیم جزء کلیته در نظر بگیریم یا جزء دفو بذاریمش، بستگی به این داره که در کجا ما این صفت رو نشون بدیم یا تا چه حدی نشون بدیم. curieux، il est curieux، elle est curieuse، به معنی کنجکاو. اگر این کنجکاوی در مورد حالا مسائل علمی و اینا باشه خب خوبه، ولی اگر کنجکاوی در مورد کار بقیه و همسایه ها باشه یه جورایی معنی فضولی میده دیگه، اون موقع زیاد خوب نیست. Le contraire c'est indifférent. Il est indifférent, elle est indifférente. آدمی که بی تفاوته، هیچی براش مهم نیست، خیلی هم کنجکاوی در مورد چیزی نمیکنه. و آخرین صفتی که براتون گفتم compliqué. Il est compliqué, elle est compliquée. On ajoute E à la fin pour féminin. compliqué به معنی پیچیده، آدم پیچیده، کسی که خیلی راحت نمیتونیم از کاراش و افکارش سر در بیاریم. و le contraire c'est simple. simple ou naïf. Il est simple, il est naïf. pour féminin دقت کنید صفت‌هایی که آخرشون F داره در حالت مسکولین برای فمینن این F به V تبدیل میشه. elle est naïve. خب simple یعنی ساده، متضاد پیچیده، آدم ساده. و نایف هم به معنی همون ساده و بی تکلفه. البته گاهی اوقات ممکنه نایف رو ساده لوح هم معنی کنیم که خب اینجا دیگه قطعا دفو خواهد بود، ولی اگه ساده و بی تکلف باشه جزء کلیته میتونیم حسابش کنیم. خب این صفت هایی که براتون گفتم هولوش فکر میکنم 30 تا یا شاید هم بیشتر صفت شد. قطعا تمام صفت هایی که مربوط به کاراکتر افراد هست در اینها خلاصه نمیشه. ممکنه شما کلی صفت دیگه هم به ذهنتون برسه. میتونید برای من تو کامنت ها بذارید Vous avez de quel caractère? Quel est votre caractère? صفت های شما، ویژگی های شخصیتی شما چی هست؟ برای من توی کامنت ها بنویسید. در بخش پایانی درس یک تمرین داریم. یه چند تا شخص هستن در مورد خودشون، در مورد شخصیت خودشون یه توضیحی دادن. شما باید با توجه به اون توضیح صفت مناسب رو براشون بنویسید. حتما تمرین پایان درس رو حل کنید. خب دوستان درس امروز به پایان رسید. امیدوارم که استفاده لازم رو از درس کرده باشید. فراموش نکنید که تمرین پایان درس رو حل کنید و پاسخ اون رو میتونید در ابتدای جلسه آینده مشاهده کنید. لطفاً ما رو در شبکه‌های اجتماعی دیگه هم دنبال کنید و کانال ما رو به دوستاتون معرفی کنید. منتظر لایک ها و کامنت های انرژی بخش شما هستیم. Je vous souhaite une très bonne journée et je vous dis à la séance prochaine. Au revoir.